بسم الله الرحمن الرحیم. سعی کنین وقتی که برنامه آتوکاد را باز نموده کاپیتان یا را باز کردین با شما میتونین که یا را به اصطلاح در این صفحه کار نمایین، ولی قبل از اینکه اینجا کار کنین چند موضوع را باید بفهمین. وقتی که شما یک دراینگ میکنین 2D یا 3D چند موضوع در آتوکاد باید بفهمین. اول مثلا واحداتتان کدام واحدات هستند؟ سیستم در افغانستان دقت داشته باشین. واحداتی که ما کار میکنیم یونیتس به نام چی یاد میشه؟ یونیتس. واحداتی که ما کار میکنیم او میتر است، سانتی متر هستن، اینی چیزا را کار میکنیم. در پاکستان هکتار هستن، شاید شنیده باشین، اما تو جای مختلف از ما جریب و متر هستن. خیلی برای تنظیمات یونیت برای تنظیمات یونیت باید شما در قدم نخست باید صفحه تان یونیتش معلوم باشه. همین کار که تو میکنی پلان رو که میگیری کدام واحد رو در این کار میکنی؟ متر استفاده میکنی، سانتی متر استفاده میکنی، چی را استفاده میکنی؟ درست هستنه. خیلی میگیم unit is یا میگیم it is used to برای چی استفاده میشه؟ to set the units of AutoCAD. AutoCAD چی هستا؟ حیات الله what is AutoCAD؟ عالی کماند از این چیز. ما اون روز قبلم براتون گفتم پروفشنال ترین و اساس ترین کس در برنامه آتوکاد او کسی است که او کماند لاین پیش بره. مثلا کماند از یو ان است. یو ان سیستا یو ان چی میکنه؟ به اصطلاح امی خود یونیت ها را براتون باز میکنه. میده کجا؟ برنامه آتوکاد نوشته میکنی یو ان را که نوشته کردی چی میه؟ یونیتس میه. کلیک کو ای صفحه دراینگ یونیتس آمد. زمانی که این صفحه آمد تو تعیین کو صفحه شما در کدام چی کار میکنه. اول اینجا ببینین آپشن های مختلف است. استاتیک است، ساینتیفیک است، سیست انجینیرینگ است و دسیمال است. ما که فعلا کار میکنیم دسیمال عبارت از اعداد و یا اندازه های اعشاری و ثابت است. مثلا ما 1 متر را در نظر میگیریم، باز میگیم اشاره 35، یعنی این تبدیل میشه مستقیم به چی؟ به سانتی. 35 سانتی. همین دیوارهای ساختمان ها را اکثریتشون 35 سانتی است. مثل اینی 1.5 خشت که ما میگیم سیستانه. خب ما باید اشاره داشته باشیم. دیگر تایپ تان کدام تایپ است؟ میگیم تایپ ما متر است، سانتی متر است، کیلومتر است، چی است؟ ما میگیم مترز است. دیگه اینی انگل زاویه این چیزا را مکمل خودش تعیین میکنه. یک اوکی کن. واحدات ست شد. واحدات را فهمیدین؟ یعنی عالی هر کاری که شما میکنین، مثلا ما نوشته میکنیم کلیک 2000 متر، پس ایلن در اندازه 2000 متر رسم شد. عالی آیا ایلن از استیج بیرون نشده؟ لین از استیج بیرون شده یا نه؟ خیلی را چطور بر خود ست کنیم؟ کلید زد را فشار بدین برای زوم انتر بزنید و بعدا کلید ای را فشار بدین اکستنس کو ای اکستنس مکمل صفحه براتون اینجا چی شد؟ زوم شد. اینه میبینی؟ هدف را گرفتین؟ عالی ببینید مشکل چیز خونه است. یک مسئله دیگه کنترل ای کلش انتخاب دیلیت سیستا. عالی سکو ما یک جریب را رسم میکنیم. اینجا کلیک این خیر است. این را باز براتون کار میکنیم. چند متر؟ 2000 را تایپ کردیم سیستا. زد انتر ای انتر شد. یعنی بعدا چی کار میکنیم؟ یعنی این را کم ای طرف
باز یک لاین میگیریم. ال برای لاین از این نقطه شروع 2000 متر اینجا. 2000 متر مربع ما مساوی به چی میشه؟ یک جریب میشه. زد انتر ای انتر. بعدا ال برای لاین سی برای کلوز. در چه متر ده؟ 2000. صحیح شد؟ مشکل چیز است؟ اینه. فعلا صفحه که شما اینجا میبینید، این زمینی که شما میبینید یک جریب است. دادا ولی نگوین که یک جریب چطور شد. این باز در پرنت باز یک جریب، چون اندازه از 2000 متر است. ولی در یک جریب شما چی میخواید؟ ولی اگر میخوای این مستقیم زوم شود سکو، این فعلا ایده کجاست؟ اینجا. زد را فشار بده، زوم ای را فشار بده اکستریم. هدف را گرفتین؟ یک مسئله زوم یک طریقه دیگه هم داره. کوشش بکنین برادران در برنامه آټوکډ وقتی که شما کار میکنین، یعنی حالت دراینگ را اگر دارین، از موز بیرونی یا اکسترنال موز استفاده کنین که ویل داشته باشه. ویل که داشته باشه، اگر موز را این طرف میارین، پایان کش میکنین طرف چی؟ به اصطلاح طرف بالا، به این مقصد است که این چی است؟ زوم اوت میشه. یعنی به طرف بالای به این شکل کش کنین، زوم این. یعنی این خوب است. هدف را گرفتین یا ما فهمیده شد؟ یعنی از این موز بیشتر استفاده کنین. اینم فهمیدین؟ یک چیز دیگر هم بفهمید. سر کمان ها خود کار میکنیم که کمان چیست؟ کنترل ای کلش انتخاب، زد انتر ای انتر. شما باید بفهمید که در برنامه آټوکډ چند نوع انتر داریم. عموما در برنامه آټوکډ ما 3 انتر داریم. چند انتر؟ 3 انتر. یکی خود کلید انتر، دیگر راست کلیک ماوس، دیگر کلید سپیس. که ما زیادتر در پروژه خود از چی استفاده میکنیم؟ سپیس استفاده میکنیم. او نظر به ضرورت است که شما از چی استفاده میکنیم. مثلا سکن ما یک لاین گرفتیم، این لاین را اینجا رسم کردیم. رسم شده یا نه؟ ولی این لاین را ختم کردیم. میخوایم کماند ما چی شود؟ دوباره تطبیق شود. انتر بزن. دوباره انتر شد. باز کلیک کو، ختم میکنیم، انتر بزن. اگر یک انتر زدی، کماندی که بار آخر شما گرفتین او دوباره رن میشه. ایسه کن انتر. انتخاب شده رن شده یا نه؟ میخوایم ختم کنیم، انتر بزن. دوباره که انتر زدی ختم شد. پس میخوایم به اصطلاح ریپیت کنیم امو لاین را، دوباره لاین بگی انتر. انتر. هدف را گرفتین؟ مشکل چیز است؟ خوب صحیح فهمیده شد؟ یک موضوعی خود انتر کن. دیگه میشه سپیس را بگیرین. این سپیس فعال شد یعنی کلیک کو، سپیس ختم. باز سپیس این کلیک کو، ختم. سپیس را فهمیدی؟ دیگه طریقه راست کلیک چی نوشته است؟ ریپیت لاین. راست کلیک انتر. هدف را گرفتین؟ سکم راست کلیک ریپیت لاین، کلیک کردیم، راست کلیک انتر. مشکل چیزو نیستم. دیگه موضوعی که است برادران، در اینجا شما هر کاری که میکنید در این قسمت باید تایپ کنید. در کماند لاین مثلا ما میخوایم لاین را کار کنیم. برای لاین ال را فشار میدین، برای آفست آ را فشار میدین، برای ترم تی آر را فشار میدین. و این کماندا را ما براتون کار میکنم. ما براتون گفتم ما میتونیم در حالت جی او آی هم کار کنیم و هم میتونیم که به اصطلاح کماند لاین بزنیم. پس این حالت چیست؟ کماند لاین. یک چیز را متوجه باشین، واحداتتان هم تنظیم شد، صفم تنظیم میشه، ولی وقتی که شما اینجا کار میکنین، اینجا سه کنین، یک دایره را میگیرم.
خوب دقت داشته باشید. سیستا ولی اگر من لاین را بگیرم بر من نشان نمیده که این کدام نقطه است. نشان میده؟ نه، باید بر ما هر نقطه را در یک آپارتمان یا در یک نقشه نشان بده. هدف را گرفتی؟ نه تا موضوع ما به شکل درسته که حال مرکز را میتونیم کلیک کنیم. شما در اینی قسمت می راست کلیک میکنیم، یعنی اینجا یا اینجا کلیک میکنی اسنپ سیتینگ. در کجا می اسنپ سیتینگ؟ در اینجا که آمدی سر آبجکت اسنپ می اینجا آمدی سکو اینجا بعضیشان غیر فعال است. شما چی میکنی؟ سلکت آل. سلکت آل کردین نه اینیم اگر غیر فعال باشه باز کار نمیکنه. سیستا اینی را کلیک کن، اوکی کن. سکو ایرا که اوکی کردی حالا سکو نشان میده این نقطه شد، این مرکز شد، یعنی این خوب است، باید باشه. سیستا موضوع دیگه چی است؟ وقتی که شما یک لاین رسم میکنین این به این شکل می باشه. سکو این تو کج رسم میشه. میبینی تو این تو رسم میکردی کم این تو شد خود کج شد، یعنی از ساختمانتان کج میه همین تو رسم. یعنی شما برای از این آرتو را باید آن کنین. چی را آن کنین؟ آرتو آن شوا باید. چی باید آن شوا؟ آرتو. شارکت آرتو برادرها F8 است، کلید F8. اینا وقتی که آرتو آن شد سه کنین L برای لاین است، اینا کلیک کو. اینا غیر منظم است یا نه؟ F8 را فشار بده آرتو آن شد. اینا کلیک کو. ولی این مستقیم در زاویه 90 درجه حرکت داره، محور X و Y. ولی اینی آرتو را شما میتونین از اینجا چی کنین؟ غیر فعال کنین. اینی را میبینی؟ اینی اینا غیر فعال کو. پس آرتوی شما آف شد. اینا لاین را میگیرم انتر. میبینی؟ این موضوعاتی هست که شما باز در نقشه ضرورت پیدا میکنین. پس F8 را فشار بدین، انتر فشار بدین. صحیح شد؟ مشکل چیز خونه است؟ کنترل دیلیت. سوال چیز خونه است؟ خب صحیح فهمیده شد؟ این مسائل ابتدایی است که یارا باید اساسی بفهمید.